سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان عضو کانال اسرار جهان. تا حالا شده وسط یک روز شلوغ بدون هیچ دلیل خاصی حس کنید که انگار خسته اید و بی‌حوصله و هیچ کاری جذبتون نمیکنه؟ شاید فکر کنید این یک مشکل کوچیکه که با یک قهوه حل میشه، ولی پشت این حس یک داستان بزرگتر و علمی وجود داره. داستانی که اگه متوجه اون بشید میتونید زندگیتون رو تغییر بدید. پس اگه دوست دارین متوجه این داستان بشید که چرا بی‌حوصله میشیم و چطور میتونیم این حس رو شکست بدیم، با من تا آخر این ویدئو همراه باشید. قول میدم که ارزشش رو داشته باشه. بیاین از همین اول تکلیف رو مشخص کنیم. بی‌حوصلگی چیه؟ از نظر علمی این حس وقتی سراغمون میاد که مغز ما یا بیش از حد تکرار و یک نواختی رو تجربه کنه یا برعکس با یک محیط بیش از حد پیچیده و گیج کننده روبرو بشه. مغز ما همیشه دنبال یک سطح مشخص از تحریکه و وقتی این تحریک کمتر از حد نیاز باشه اون حس خسته کننده میاد سراغمون. مثلا وقتی دارید یک کار تکراری مثل کارهای تکراری روزمره که هیچ هیجانی رو نداره. اما جالبه بدونید که بی‌حوصلگی فقط یک مشکل نیست، بلکه یک نوع هشدار از طرف مغزه. مغز داره بهمون میگه که من به هیجان، تنوع یا چالش نیاز دارم. یک موضوع جذاب: مطالعات نشون دادن که حتی انسان‌های اولیه هم بی‌حوصلگی رو تجربه می‌کردن وقتی شکار نبود یا قبیله در حالت سکون بود. این حس باعث می‌شد افراد به دنبال ماجراجویی‌های جدید بگردن. حالا اگه کمی عمیق‌تر بشیم و از نگاه روانشناسی به این موضوع نگاه کنیم، بی‌حوصلگی معمولاً به 3 دلیل اصلی اتفاق میفته. اول اینکه کمبود هدف داریم. وقتی یک روز رو شروع میکنید و هیچ برنامه یا هدف مشخصی ندارید، مغز شما مثل یک کشتی بی ناخدا عمل میکنه. دوم اینکه تکرار و یک نواختی. این یکی از رایج‌ترین دلایله. مثلا وقتی هر روز صبح مسیر خونه تا محل کار رو طی می‌کنید و هیچ چیزی برای جلب توجهتون وجود نداره، این اتفاق میفته. سوم اینکه تنبلی ذهنی داریم. شاید جالبه بدونید که گاهی مغز ما خودش رو درگیر نمی‌کنه چون نمیخواد انرژی زیادی مصرف کنه. برای همینه که گاهی حتی به فکر کردن درباره یک موضوع جدید هم حسی نداره و کاری انجام نمیده. شما کدوم یکی از این دلایل رو بیشتر تجربه کردین؟ تو کامنت ها برای ما بنویسین. حالا بیاین چند قدم بیشتر از روانشناسی برداریم و ببینیم توی بدن ما چه اتفاقی میفته. اول اینکه سطح دوپامین تغییر پیدا میکنه. شاید اسم این هورمون رو شنیده باشین. دوپامین مسئول احساس لذت و انگیزه در ماست. وقتی سطح این هورمون پایین بیاد، حس و حال ما هم افت میکنه. مورد بعدی نور محیطه. یکی دیگه از عوامل بیولوژیکی تأثیر نور روی بدن ماست. تو روزهای تاریک یا زمستونی که خورشید کم رنگ تره، سطح سروتونین که یک هورمون شادی آوره کاهش پیدا میکنه. این میتونه مستقیم باعث حس بی‌حوصلگی بشه. مورد بعدی کمبود تحرکه. بدن ما برای تولید انرژی به فعالیت فیزیکی نیاز داره. اگه کل روز رو نشسته باشید، انرژیتون پایین میاد و هم حس بی‌حوصلگی بیشتر سراغتون میاد. جالبه بدونین تحقیقات نشون داده که حتی 10 دقیقه ورزش سبک هم مثل پیاده روی میتونه سطح دوپامین رو تا 20% افزایش بده. خب حالا بیاین ببینیم سبک زندگی چه تأثیری بر بی‌حوصلگی ما داره. بی‌حوصلگی فقط به مغز یا بدن مربوط نمیشه. سبک زندگی ما هم نقش بزرگی رو ایفا میکنه.
موضوع اول این که خواب ناکافی داشته باشیم. مغز خسته نمیتونه درست کار کنه، در نتیجه بی‌حوصلگی به سراغمون میاد. موضوع بعدی تغذیه ناسالمه. غذاهای پرقند یا فراوری شده باعث میشن قند خون دائم بالا و پایین بشه. این یعنی یه مغز گیج و یک حس کسل کننده به سراغمون میاد. موضوع بعد نداشتن سرگرمیه. اگه وقت آزادتون رو پر نکنین، بی‌حوصلگی خیلی سریع به سراغمون میاد. خب حالا به قسمت جالب ماجرا رسیدیم. چطور بی‌حوصلگی رو شکست بدیم؟ حالا که فهمیدیم چرا بی‌حوصله میشیم، باید ببینیم چه کاری کنیم که این حس رو شکست بدیم. اینجا چند راهکار علمی و ساده براتون دارم. اول یک هدف کوچیک برای خودتون تعیین کنین. مغز ما عاشق انجام کارها و تیک زدن لیسته. دوم، ورزش روزانه داشته باشید. حتی یک پیاده روی ساده میتونه معجزه کنه. سوم، تنوع توی کارهاتون ایجاد کنید. اگه کاری خسته کننده است، یک موزیک بذارید یا محیط کارتون رو تغییر بدید. چهارم، نور طبیعیه. روزهایی که هوا ابریه، یک چراغ با نور گرم روشن کنید یا حتی برای چند دقیقه بیرون برید. پنجم، مدیتیشنه. چند دقیقه تنفس عمیق و تمرکز میتونه مغزتون رو آروم کنه و حس بهتری بهتون بده. اینجا ازتون یک سوال میپرسم و این سوال اینه: شما تا حالا کدوم یکی از این روش ها رو امتحان کردین؟ یا چه ایده دیگه ای دارید که به جنگ بی‌حوصلگی بریم؟ حتما نظراتتون رو برای ما توی کامنت ها بذارید. خب عزیزان، بیاین به یک جمع‌بندی برسیم. بی‌حوصلگی شاید حس خوشایندی نباشه، ولی میتونه مثل یک تلنگر عمل کنه. تلنگری که بهتون میگه وقتشه یک تغییری توی زندگیتون بدین. پس دفعه بعد که حس کردید بی‌حوصله اید، به جای اینکه تسلیم بشید، از فرصت استفاده کنید و زندگیتون رو بهتر کنید. ممنونم که تا اینجای ویدئو با من همراه بودین. اگه این ویدئو براتون مفید بود، لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون بمونه و حتما زنگوله رو روشن کنید و حتما این ویدئو رو با دوستانتون که ممکنه حس بی‌حوصلگی داشته باشن به اشتراک بگذارید. تا ویدئوی بعد، بدرود.